در قسمت بعد خواهید دید. اگه تو فکر میکنی من جلوی مریم تو رو پدر بدی جلوه میدم، خب بیا اشتباه منو بهش ثابت کن. تو قهرمان اون شو. میدونی اون حتی کیکو نبرید. حداقل خوشحالی دختر تو فدای این غرورت نکن. برای اولین بار خان بابا روم دست بلند کرده. به خاطر اون خبرنگار دوزاری. از من میشنوین، به حرف خودم رو گوش کنین. آره؟ امروز توی خونه بهتون سیلیت، فردا نشه که توی مختوم آباد تحقیرتون کنه. این سوء تفاهماتو به جون نخر زهره. دختره خانواده یا با رضایت پدرشون لباس عروس میپوشن و مرخص میشن، یا هم بهشون کفن میپوشونن و از خونه مرخصشون میکنن. پس درسته شما کفنمو سفارش بدین. تو اینجا این ساعت؟ تو نباید این کارو میکردی اشهر. تو هم نباید اینطوری میومدی. من فکر میکردم تو با من مشکل داری، واسه همین اینطور ازم دوری میکنی. اما امروز با نیومدن به جشن تولد دخترت تو بهم فهموندی که خوشحالی اونم برات مهم نیست. میدونم ازم اشتباه سر زد، اما الان مثل وکیلا سوال جوابم نکن. الان اصلا تلاش نکن حرفو عوض کنی. تو هم تلاش نکن حرفو بزرگ کنی. میخواستم بیام، حاضرم شدم، اما یه هایی برام مهمون سرزده اومد، نتونستم ردش کنم. همین. اگه خوشحالی دخترت برای تو ذره‌ای مهم بود حتما به این مهمونای سرزدت حالی میکردی. تو بهش قول داده بودی اشهر، حداقل سر قولت میموندی. من که دیگه جنگیدن برای حق خودم رو ول کردم، اما برای حق دخترم حتما میجنگم. با اینکه سنش کمه اما نمیذارم از حق و حقوقش محروم بشه. فهمیدی؟ تو که فقط جنگیدن رو بلدی. بیرون از خونه که با مردم میجنگی، الان داخل خونم همین کارو میکنی. ما رو میخوای آدم بده کنی. شوهر بد که بودم، الان پدر بدم دارم میشم. من چطور بهت بفهمونم؟ اگه تو فکر میکنی من جلوی مریم تو رو پدر بدی جلوه میدم، خب بیا اشتباه منو بهش ثابت کن. تو قهرمان اون شو. اما نه خیر، تو حتی جوابی هم برای سوالاش نداری. وقتی هی ازم میپرسه بابا چرا با ما زندگی نمیکنه، من بهش چی بگم؟ مدت ها حتی بهمون سرم نمیزنی. خب من به دخترم چی بگم؟ میدونی اون حتی کیکو نبرید، با گریه رفت تو اتاق خوابش. من بهش چه جوابی بدم؟ حالا فردا صبح که پا شد میاد ازم میپرسه بابا چرا نیومد مامان. پس من بهش چی بگم؟ تو این همه کتاب مینویسی، این همه متن مینویسی، نه؟ پس یه کاغذ بردار و جواب همه این سوالا رو برام روش بنویس اشهر، که هر وقت اون ازم پرسید من جواب رو از روی کاغذ بخونم. فهمیدی؟ اشهر، حداقل خوشحالی دخترتو فدای این غرورت نکن. عمو، کی دیدن آقا اشهر اومده بود؟ دوستشون اومدن. دختر اومده بود؟ نه دختر نبود، شاید تهیه کننده بود. تهیه کننده؟ عمو، حداقل مراعات سنتون رو بکنین.
من میدونم چقدر به اشعر وفادارین، واسه همین مجبورتون نمی کنم به هم چیزی بگین. اما یه چیزی رو بهتون میگم، پنهون کردن اشتباه کسی کار خوبیه، اما پنهون کردن جرم کسی گناهه. بیخیال بشین. این همه عصبانیت. خانمو فقط یه سیلی زده. چرا انقدر بزرگش میکنین؟ خیلی وقت عصبانی یه گوشه نشستین. اولین بار، برای اولین بار خان بابا روم دست بلند کرده، به خاطر اون خبرنگار دوزاری. من اینو نمیتونم تحمل کنم. مجبورین که تحمل کنین. نشنیدین خانمو چی گفتن؟ اگه از دستوراتشون سرپیچی کنین، پس شما رو از ارث محروم میکنن. آره، شما که میدونین خانمو یه تصمیمی که بگیره حتما انجامش میده. اگه از من میشنوین، به حرف خانمو گوش کنین. نشه که به خاطر اشتباههای شما پسر من تاوان بده. من به نظرات تو نیاز ندارم. به نظرات تو نیازی ندارم. خودم خیلی خوب میدونم چی کار کنم. همیشه برای من نظر میده. که اینطور؟ خب چی کار میتونیم بکنیم؟ مقابل خانمو میخوایم وایسیم؟ آدم باید بر اساس جایگاه خودش حرف بزنه. آی! حالا تو میخوای جایگاه منو به من بگی؟ تو میگی؟ چرا من بگم؟ خانمو که جایگاه شما رو خوب بهتون گفته. درست نمیگم؟ تا وقتی اون روی کرسی نشسته، شما هیچ جایگاهی ندارین. حرف خیلی ساده‌ایه. نمیدونم شما چرا نمیفهمین. از من میشنوین، به حرف خانمو گوش کنین. آره؟ امروز توی خونه بهتون سیلی زده. فردا نشه که توی مختوم‌آباد تحقیرتون کنه.
الکی این همه راه طولانی رو سفر کردین و اینجا اومدین. این سوالو میتونستین تلفنی هم ازم بپرسی. آره میتونستم باهاتون تلفنی حرف بزنم، اما میخواستم بعضی کسا رو هم ببینم. واسه همین اومدنم به اینجا الزامی بود. کار خیلی خوبی کردین که اینجا اومدین. شما مهمان من هستین. راجع به مردم مختوم آباد حتما شنیدین که ما خیلی مهمان نواز هستیم. حالا بفرمایید چی براتون بیارن؟ چای، شربت یا که مستقیم براتون غذا بیارن؟ لازم نیست چیزی بیارین. شما فقط به سوالام جواب بدین. همین برای من کافیه. آقای عزیز، سوال جواب که همیشه سر جاش هست. فعلا بذارید ازتون پذیرایی کنه. خیلی ممنونم ازتون. خب باشه، هر جور که خودتون راحتین. بپرسید. چی میخواید بپرسید؟ خیره و زنش که کشته شده بودن، شما چقدر در موردش تحقیق کردیم؟ آقا اون که پرونده خیلی واضحی بود. اونا خودکشی کردن. اکثریت مردم روستا اونا رو با چشم خودشون دیدن که روی ریل آهن راه میرفتن و جلوی قطار وایستاده بودن. در اصل آقا دختر جوونشون از خونه فرار کرده بود. اونا از همین ناراحت بودن و به همین دلیل خودکشی کردن. دخترشون کی فرار کرده بود؟ تقریباً 3-4 روز قبل از فوتشون. و شما که میدونین توی روستا چه رسم و رواجهایی وجود داره. خب وقتی همه مردم روستا از این ماجرا با خبر شدن، همشون رابطه‌شون رو با اونا قطع کردن. اونا دیگه آبرو نداشتن که توی روستا بگردن. بیچاره ها چی کار میکردن؟ فکر کنم اسم دخترش عسل بود، نه؟ آره فکر میکنم اسمش همین بود. خب چرا فرار کرده؟ خب در واقع همون اتفاقی که توی این سن برای دخترها میفته، عشق و عاشقی. به دلیل عشق و عاشقی از خونه فرار کرد. دختره اصلا فکر آبروی مامان باباشو نکرد. اما من شنیدم که از ترس انیس خان از اینجا فرار کرده، چون اون میخواسته به زور باهاش ازدواج کنه. نه خیر، این رو کی به شما گفته؟ انیس خان چه نیاز داره به زور با دختری ازدواج کنه؟ خود خیرو و زنش هم میخواستن دخترشون رو عروس کنن. اما دختره با یکی دیگه سر و سری داشت. حتی مامان باباشم در این مورد هیچی نمیفهمیدن. خب با هر کسی سر و سری داشته مطمئناً از همین روستا بوده که باهاش فرار کرده.
پس حتما در موردش تحقیق کردین نه؟ پسره کی بود؟ نه از فامیلای خودشون بود. حتما اونو بازی داده و با خودش برده. ما دنبالش هستیم. اما چه نیازی بوده فراریش بده؟ اون که نامزدش بوده، قرار بوده ازدواج کنه. اینا همش شایعه است جناب. واقعیت اینه که دختره با همون پسره فرار کرده. اما مردم میگن وقتی که خیرو نخواسته دخترشو به انیس خان بده، اون خیرو رو به قتل رسونده. جناب شما که میدونین شایعه سازی عادت مردمه و به آدمای مشهور تهمت میزنن. مهمترین چیز مدرک و شواهده که هیچکی همچین مدرکی نداره. ما که خیلی تحقیقات انجام دادیم ولی در این مورد هیچ مدرکی به دست نیاوردیم. آقای پلیس، این اولین حادثه ای نیست که در ریل راه آهن رخ داده. قبل از اینم 3 دختر اونجا به قتل رسیدن. آیا اونام خودکشی کردن؟ فکر کنم شما آدم اشتباهی رو ملاقات کردید. ای بی‌ادب، چطور جرأت کردی با بابات با صدای بلند حرف بزنی؟ بهتر بود به جای بزرگ کردن تو یه حیوان رو بزرگ می‌کردم. حداقل از فرمان من سرپیچی نمی‌کرد. همه عصبانیت. خانمو فقط یه سیلی زده. چرا انقدر بزرگش میکنی؟ آدم باید بر اساس جایگاه خودش حرف بزنه. خانمو یه جایگاه شما رو خوب بهتون گفته، درست نمیگم؟ سلام خان بابا. سلام مادر جون. علیک سلام. انیس کجاست؟ خان بابا، انیس خان تو اتاق نشستن. اگه میگین صداش کنم. آره وایستا، من خودم میرم. خان بابا من که میگم اگه فعلا نریم بهتره. چرا اینطوری میگی؟ من چرا نباید برم؟ خان بابا، انیس خان از دیشب خیلی عصبانیه. اعصابشون خیلی خورده. من میترسم خدایی نکرده بهتون بی احترامی کنه. پسرمه، اگه عصبانیتش رو خالی کرد اشکالی نداره. عروس خانم تو نگران نباش. اصلا یه کاری کن، غذا رو حاضر کن، همه با هم میخوریم. چشم خان. زهره کجاست؟ اینجور اطراف دیده نمیشه. همش توی اتاقشه، چی کار میکنه؟ مادر جون، شما مادرش هستین. شما باید بدونین دخترتون چرا از اتاق بیرون نمیاد. داره مادر جون، توی این سن دخترها خودشونو توی اتاق حبس میکنن. شما میدونین معنی این چی میتونه باشه؟ چرا واضح نمیگی موضوع چی آخه؟ حرف بزن. مادر جون، اون توی شهر درس خونده. طرز فکر اون با ما خیلی فرق میکنه. قبل از اینکه واسش
تصمیم بگیرین بهتره ازش بپرسین، نشه که بعدن پشیمون بشین. میفهمین که چی میگم؟ اون چیزی بهت گفت داره؟ مادر جون، مشکل همینجاست. اینجا وقتی کسی حرفی نزنه، ما حرف دلش رو نمیتونیم بفهمیم. از من عصبانی هستی؟ من نباید بهت سیلی میزدم، اما خب چیکار کنم؟ رفتار طوریه که دستم ناخودآگاه بلند میشه. من نمیخوام آینده تو با دستای خودت خراب کنی، ولی چیکار کنم که نمیفهمی پسرم؟ میدونی وقتی همسن تو بودم منم همین کارا رو میکردم. از چیزی که خوشم نمیومد اونو فوری از بین میبردم، اما اون زمان فرق میکرد. الان بهش چی میگن؟ زمان رسانه‌های اجتماعیه که از یه چیز کوچیک موضوع بزرگی میسازن و آتیش به پا میکنن. توی اون دوران کسی به مختوم آباد حتی چپ هم نگاه نمیکرد، اما الان دور و زمان عوض شده پسرم. کسی که نمیترسه نمیتونه اونو بترسونی، نشه که مردم اونو ببینن و اونو هم دیگه ازت نترسن. از زهرت استفاده کن. اگه چند وقت بی خیال بشی من بهت قول میدم با اون خبرنگار هر کاری دلت خواست بکنی، من مانع نمیشم. اما خواهش میکنم فعلا برای چند وقت بی خیال شو. یالا پسر، اخماتو اصلا واکن. از قرار جناب وزیر و خانوادش خواستگاری خواهرت بیان. آره پسرم، ازشون با روی باز استقبال کن و در ضمن برای رفتنت به مجلس دیگه هیچ مانعی وجود نخواهد داشت. برو پسرم، برو. الله اکبر، الله اکبر.
دولت برای آشکار کردن فعالیت مؤسسات خیریه تا وقتی که تحقیقاتشون کامل نشه محدودیت اعلام کرده و دستور داده که حسابهای بانکی این دفاتر هم بسته بشه. اگر به یاد داشته باشین علیه این دفاتر مردم عادی هم شورش و اعلام اعتراض کرده بودن. اتهاماتی علیه این دفاتر وجود داره که علیه افراد حکومتی پرونده سازی میکنن و همچنین از کشورهای خارجی علیه دولت حمایت میشن. سخنگوی دولت اعلام کرد که هیچ گونه مؤسسات خدمات اجتماعی حق ندارن علیه افراد حکومتی اقداماتی انجام بدن و اجازه هیچ کاری رو نخواهند داشت. الو؟ چی؟ تو چی داری میگی؟ همین الان میام دفتر. دولت برای آشکار کردن فعالیت مؤسسات خیریه تا وقتی که تحقیقاتشون کامل نشه محدودیت اعلام کرده و دستور داده که حسابهای بانکی این دفاتر هم بسته بشه. اگر به یاد داشته باشین علیه این دفاتر مردم عادی هم شورش و اعلام اعتراض کرده بودن. اتهاماتی علیه این دفاتر وجود داره که علیه افراد حکومتی پرونده سازی میکنن و همچنین از کشورهای خارجی علیه دولت حمایت میشن. سخنگوی دولت اعلام کرد که هیچ گونه مؤسسات خدمات اجتماعی حق ندارن علیه افراد حکومتی اقداماتی انجام بدن و اجازه هیچ کاری رو نخواهند داشت. لطفاً سرعت ماشین بیشتر کن. ساکت شو زهره. یک کلمه دیگه از دهنت نشنوم. اگه خان بابات بشنوه تو رو زنده دفن میکنه دختر. من مردن رو قبول دارم، اما به خاطر وزیر شدن خانداداش نمیخوام گوسفندی قربونی بشم. من این ازدواج رو قبول ندارم و ازدواج نمیکنم. ازدواج نمیکنی؟ ازدواج نکنی پس چی کار میکنی؟ بگو زود باش. من حق دارم با رضایت خودم ازدواج کنم و هیچ کسی نمیتونه این حقو ازم بگیره. این حرفای مزخرف و دختره خانواده ما نمیزنن زهره. تو فراموش کردی که تو دختر داوود خانی؟ خب مگه دختر خان بودن جرمه؟ دخترای خان حق زندگی ندارن؟ نمیتونن تصمیم بگیرن؟ حق انتخاب ندارن؟ میتونی انتخاب کنی، اما حق نداری آبروی باباتو با خاک یکسان کنی زهره. تو جلوی من این حرفو زدی، اما جلوی یکی دیگه این حرفو نزن. ببین من دارم ازت خواهش میکنم آبروی باباتو حفظ کن. من تصمیممو گرفتم مامان. من نمیخوام ازدواج کنم. شما الان برین این حرفو به خان بابا بگی. اگه ایشون تلاش کردن بهم زور بگن، پس من جلوی همه تصمیممو میگم و جلوی همه مخالفتمو اعلام میکنم. این سوء تفاهماتو به جون نخر زهره. دخترای خانواده یا با رضایت پدرشون لباس عروس میپوشن و مرخص میشن، یا هم بهشون کفن میپوشونن و از خونه مرخصشون میکنن. گزینه سومی وجود نداره. حالا هر جور دوست داری فکر کن. چطور میخوای از خونه مرخص شی؟ پس درسته، شما کفنمو سفارش بدی. خان بابا شنیدی شما؟ خانداداش داره چی میگه؟ شما به هم اجازه دادین درس بخونم، دیگه چرا خانداداش داره نمیاره؟ نخه دخترم، به خاطر خوشحالی تو اجازه دادم. الان به نظرم خیلی خوندی. حالا به خاطر خوشحالی خان بابات درس خوندن رو ول کن. خان بابا بذارید منم خوشحال بمونم. فقط حرف 2 ماه بعدش باید برگردم همینجا بمونم. مگه باید اینجا بمونی؟ دخترها پیش پدرشون مهمون هستن. دخترم یه روز باید بری خونه خودت. اون روز هم دور نیست. از 3-4 تا جا پیام رسیده. باید یکیشو انتخاب کنیم و 1-2 ماه دیگه عروسی تو بگیریم. عروسی؟ ولی من چطوری عروسی کنم؟ چرا دخترم؟ چرا نمیتونی عروسی کنی؟ من خیلی خوب خبر دارم. من میدونم که اون چرا نمیتونه عروسی کنه. برای اینه که اونجا این یه پسره رو بس. اول ببین داری جلو یکی حرف میزنی.
وای به حالته که یک کلمه دیگه از دخترم حرف بزنی. دخترم ایمانمه، تاج سرمه، اون حواسش به آبروی باباش هست. تصمیم من تصمیم دخترمه. من هر کی رو براش انتخاب کنم نه نمیاره. مگه نه دخترم؟ این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.